روزی کودکی در دل آفتاب می‌دوید، با خنده هایی که در باد می‌رقصید و دستانی که جهان را لمس می‌کردند. اما ناگهان نوری دیگر او را صدا زد، نوری از دل یک صفحه کوچک و درخشان، جهانی پر زرق و برق، پر از صدا و تصویر، اما بی روح. هرچه جلوتر رفت سکوت درونش بیشتر شد. دوستانش رفتند، خنده ها گم شدند و آن کودک تنها ماند در میان نورهایی سرد و بی احساس، تا روزی که نوری دیگر از پشت ابرها تابید، نوری واقعی، نوری از آسمان. گرمای خورشید بر چهرهش نشست و یادش آمد خیال خاموش نشد، فقط پشت نور پنهان بود.